سلام، خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. شان هستم و توی این ویدیو قراره که با هم دیگه موزیک یلو از کولدپلی یاد بگیریم. توی این ویدیو ما با هم دیگه 3 روش رو کار میکنیم. روش اول روش بدون کاپو و آسون، آکوردهای آسون. روش دوم با کاپو و روش سوم روش اصلی خود موزیک، حرفه‌ای ترشه که تو روش سوم ما باید تیون گیتارمون رو عوض کنیم. خب بریم سراغ آموزش. بریم سراغ ریتم این موزیک. خب یکم آهسته تر میزنم براتون. بریم سراغ آکوردهای ساده و بدون کاپو. برای قسمت اینترو ما توی این روش این آکورد رو باید بلد باشیم. سی ماژور، آکورد بعدی تقریبا میشه سی ماژور ساس فور که کلیتش به این شکله و ما فقط اینو میزنیم و این برای اینتروه که اینجوری زده میشه. و بعد از این ورس شروع میشه. برای زدن ورس ما سی ماژور، فا دیز ماژور و می ماژور رو باید بلد باشیم. این 3 تا آکوردی که توی ورس به کار میره که به این شکله. Got the stars and it shine for you. La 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 la. که این تناوب 3 بار زده میشه و بعد وارد کورس کار میشیم. تو کورس کار ما آکوردایی که باید بلد باشیم: می ماژور، لا دیز مینور و فا دیز ماژوره که به این شکله. لا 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 لا. خب این تمام قسمت‌های آهنگ بود که شما بلد باشید. فقط قسمت آخر موزیک، برای پایان موزیک شما از یه آکورد دیگه استفاده می‌کنید که باید این آکورد رو بلد باشید: سی ماژور، فا دیز مینور 7 و می ماژور. میتونید در طول آهنگ این می ماژور رو می ماژور 7 هم بگیرید، کاملا سلیقه‌ایه. پس Look at the stars, they shine for you. Da la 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 la. خب تمام قسمت موزیک رو میتونید با همین آکوردها بزنید و بریم سراغ آکوردهای با کاپو. کاپو رو روی فرد 4 میبندیم و برای اینترو ریتم همونه، هیچ فرقی نمیکنه. برای اینترو آکوردی که باید بلد باشیم آکورد سول ماژوره که بعد برای قسمت بعدش انگشت 1 ما میاد رو فرد 1 سیم 2 قرار میگیره که به این شکل میشه.
که بعد وارد ورس میشیم. برای زدن ورس آکوردایی که باید بلد باشیم آکورد سل ماژور، ر ماژور و آکورد دو ماژور 7 که به این شکله. Look at the star as it shine for you. La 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 la. La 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 la. خب بعد از ورس ما وارد قسمت کورس میشیم. تو قسمت کورس آکوردایی که باید بلد باشیم آکورد دو ماژور 7، آکورد می مینور و آکورد ر ماژوره که به این شکل میشه. خب و همینطور قسمت پایانی موزیک بعد آکوردایی که بلد باشیم آکورد سل ماژوره، آکورد ر مینور 7 و آکورد دو ماژور 7 که به این شکل. Look at the stars la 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 la. خب این هم برای قسمت با کاپو بود و قسمت آخر بریم سراغ ورژن اصلی این موزیک و ببینیم که چطوری میره جلو. تو این قسمت کاری که ما باید انجام بدیم اینه که تیون سیم 4 و سیم 1 رو عوض کنیم. سیم 4 ما سیم ر و ما میخوایم تبدیلش کنیم به سی. شل میکنیم سیمو و با این نوت مقایسش میکنیم. خب و سیم یکمون رو نیم پرده میاریم عقب‌تر و با این نوت مقایسش میکنیم. خب میریم رو فرد 7 انگشت 6 رو سیم 6 فرد 7 میگیریم و انگشت 2 فرد 8 سیم 3 و انگشت 3 مون فرد 9 سیم 5. بقیه سیما آزاد زده میشه و همون ریتم رو میزنیم و برای قسمت بعدیش انگشت 4 مون میاد کنار انگشت 2 مون قرار میگیره رو فرد 9 سیم 3 که به این شکل میشه. و بعد وارد قسمت ورسمون میشیم. قسمت ورسمون باید همینو بلد باشیم و بعد آکورد فا دیز 6 که انگشت 60 میاد روی فرد 2 سیم 6 قرار میگیره و انگشت 2 مون انگشت 1 مون میاد روی فرد 2 سیم 2 و شیپ ماژور رو میگیریم به این شکل. سیم 1 آزاد زده میشه و آکورد بعدی آکورد می ماژور 7. خب که به این شکل میشه. خب و برای قسمت این 3 بار تکرار میشه و بعد وارد قسمت کارس کار میشیم. تو قسمت کارس کار
ما آکوردایی که باید بلد باشیم، یا آکورد می ماژور 7 که دفعه اول ما رو فرد 13 میزنیم و بعد آکورد لا بمول مینور 7 که به این شکل میگیریم. انگشت شستم میاد رو فرد 4 سیم 6 قرار میگیره، انگشت 1 ما میاد رو فرد 4 سیم 3 و انگشت 3 ما میاد رو فرد 6 سیم 5. و بعد آکورد بعدیمون هم عین همون قبلیه، آکورد فا دیز 6. خب چجوری میشه؟ اول گفتم فرد 13 و بعد دوباره میاد روی می ماژور 7 همین سردسته. خب و برای قسمت پایانی شما از آکورد همین آکورد سی ماژوری که اینجا داریم استفاده میکنید و برای آکورد بعدی انگشت 2 تون قرار میگیره رو فرد 2 سیم 6، انگشت 3 قرار میگیره رو فرد 2 سیم 4، انگشت 4 قرار میگیره روی فرد 2 سیم 3 و انگشت 1 تون قرار میگیره روی فرد 1 سیم 1 و این سیم 5 تون باید میوت باشه. و بعد از اون دوباره آکورد می ماژور 7. پس چی داریم؟ You gotta stop the shine for me la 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 la. خب امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه، دوستش داشته باشید که اگه اینطور بوده لایک و سابسکرایب یادتون نره و ویدیویی که بهتون پیشنهاد میدم اگه از چنل من نکنید خیلی ممنونتون میشم و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.